گفت سرطان داری. گفت انا لله. میگم سرطان داری. عجب، تو عجب آدمی هستی. خودش زندگیشو تعریف میکنه، میگه من سرطانو با 3 چیز معالجه کردم. یکی کار خدا، شکر خدا، انا لله و انا الیه راجعون. تو اولین لحظه‌ای که دکتر به من خبر داد، نگذاشتم که خبر دکتر تیری سهم‌آلود به سینم و روحیم و ارادم و توکلم به خدا باشه. انا لله و انا الیه راجعون. دوم میگه شیمی درمانی کردم سرطان، نه با آمپول زیر پوست، نه با برق، با روزه پنجشنبه و دوشنبه، با روزه شیمی درمانی کردم خودمو. و سوم با نیش زنبور عسل. معذرت میخوام. میگه لباسم در آوردم فقط هاف، رفتم اونجایی که کندو بود، دست زدم، آمد تو بدنم، اونقدر دست زدم که هرچی زنبوره کل بدنم بپوشونه و تا میتونن نیش بزنن. میگه وقتی شروع کردن کافی نیست 4 تا زنبور تو رو نیش بزنه. میگه وقتی شروع کردن یک کمی سرگیچه به راه پیدا کرد، دست داد. بعد خوب که دیگه خسته شدن از نیش زدن، خودمو تکون دادم رفتم. خانم شربتی آبقند اینا آماده کرد. دیدم که سرگیجه دارم، استراحت کردم. بعد چیزایی نوشیدم، یه دوش گرفتم. اول سرگیجه بهم دست داد، بعد دیدم کم کم دارم سر حال میشم. بعد دیدم که نه، راستی داره بدنم رو فرم میاد. گفتم یه آزمایش دیگه بکنم. 7-10 تا از دوستای صمیمی که من توشون از همه پیرتر بودم، گفتیم بریم صحرا مسابقه 2. مسابقه 2 گذاشتیم، دیگه من اول شدم. گفتم الحمدلله. و این 3 تا دارو رو برای هر کسی که سرطان داره تجویز میکنه این آقا به عنوان یک طبیب الان. انا لله الصبر عند الصدمة الاولى.